دوستان عزیز سلام، امیدوارم که حالتون عالی باشه. دوستان یه سوال چالشی داشتیم در مورد این که بهتر رشته تحصیلی مدیر پروژه چی باشه و نظرات مختلف داشتیم. مهندس برق، مهندس کامپیوتر، مهندس صنایع، مهندس الکترونیک و هر کدومتون ایده های مختلف خودتون داشتیم و بعضی معتقد بودین که مدیر پروژه باید یک حسابدار یا مدیر مالی خوب باشه و بعد میتونه یک مدیر پروژه موفق باشه. دوستان ما باید یک کار خیلی مهم رو انجام بدیم. ما باید تفکراتی رو که در مورد مدیریت داریم بکوبیم و دوباره بسازیم. ما نیاز داریم که تفکرات جدید داشته باشیم. تفکراتی که قبلا داشتیم ظاهرا به کار ما نمیاد. چرا؟ چون خیلی در پروژه ها شکست میخوریم. خیلی از کارآفرینا هستن که دست کشیدن از کارشون چون ورشکست شدن. خیلی از مدیر عاملا به خاطر یک پروژه اشتباه کلا کار خودشون رو از دست دادن. چرا؟ چون ما داریم آدم‌های اشتباهی رو انتخاب میکنیم به عنوان مدیر پروژه و وقتشه که سراغ تعریف جدیدی بریم از مدیریت پروژه و مدیر پروژه. دوستان عزیز، مدیر پروژه ما هر کسی که هست، اگر تصمیم گرفتید که اون رو به عنوان مدیر پروژه انتخاب بکنید، حداقل بین 8 تا 12 سال باید سابقه کار داشته باشه. باید در اون صنعت مونده باشه و تمام مواردش رو به درستی لمس کرده باشه و تجربه زیادی داشته باشه. یک مدیر پروژه باید حداقل 2 زبان بلد باشه. بله، اگر شما در ایران کار میکنید حتما حداقل باید زبان انگلیسی رو بلد باشید. شما باید با بعضی از نرم افزارها به راحتی کار بکنید. شما باید مسلط باشید به ورد و اکسل. این کمترین مهارتی که باید داشته باشید به عنوان مدیر. به عنوان یک مدیر پروژه شما حداقل باید لیسانس داشته باشید. بله، حتما باید تحصیلات دانشگاهی داشته باشید در کنار تجاربی که دارید. شما باید دانش آموخته اون رشته باشید. شما باید مهارت‌های مدیریتی رو بلد باشید و اونها رو به اجرا هم در بیارید. دوستان عزیز، مدیر پروژه نباید آچار به دست باشه. مدیر پروژه کسی نیست که فنی کاره. ما دنبال دفتر فنی مهندسی یا مدیر مهندسی نیستیم. اون تیم فنی رو لازم نداریم. ما داریم در مورد مدیر پروژه صحبت میکنیم. کسی که قرار مدیریت بکنه، کسی که مهمترین نقشش نظارت هستش، مهمترین نقشش ارتباطات هستش، برقراری ارتباطات بین کارفرما، دفتر مرکزی، تیمش و سایت کارگاه. اینا وظایف اصلی مدیر پروژه هستش. مدیر پروژه باید عاشق سیاست باشه، عاشق جلسه ها باشه، عاشق مذاکرات باشه و بتونه اونها رو به درستی انجام بده و از دل هر جلسه‌ای به نفع شما یک سری پیامدهای خوب داشته باشه. شما باید چنین کسی رو انتخاب بکنید به عنوان مدیر پروژه. خیلی گفتین که مدیر پروژه باید مهندس صنایع باشه. بله، مهندس‌های صنایع کارهای سیستمی رو یاد میگیرن و به دنبال بهینه‌سازی هستن. خوبه که توی تیم ایزوتون اونها رو داشته باشید. خوبه که وقتی PMO یا پروژکت منیجمنت آفیس یا دفتر مدیریت پروژه دارید، حتما توش مهندس‌های صنایع رو داشته باشید. اما به این معنی نیست که مدیر پروژه شما باید یک مهندس صنایع باشه یا از رشته‌های فنی باشه. ولی اگه بخوام به درستی بررسی بکنیم، وقتی نگاه میکنیم که مدیر پروژه ها بیشتر کجا فعال هستن، بله، بیشتر درصد فعالیتشون در صنایع هستش، بعد مربوط میشه به بخش آیتی و تکنولوژی و در نهایت در امور مالی ما مدیر پروژه ها رو داریم. دوستان عزیز، ما در پروژه های زیادی داریم شکست میخوریم. دلایل بسیاری داره و یکی از مهمترین دلایل اینه که ما هنوز نمیدونیم مدیر پروژه کیه و وظایفش چیه. ما هنوز عنوان مدیر رو به کار میبریم ولی دنبال رشته‌های فنی میگردیم، دنبال حسابدار میگردیم، دنبال برنامه‌نویس میگردیم، دنبال مهندس برق و کامپیوتر میگردیم. وقتشه که تفکرمون رو عوض بکنیم و کمترین کار مفید رو برای شرکت خودمون انجام بدیم. انتخاب مدیر پروژه درست برای پروژمون. دوستان عزیز، وقتشه که در مورد دفتر مدیریت پروژه صحبت بکنیم یا پروژکت منیجمنت آفیس. خیلی زود سراغتون میام تا بدونیم به درستی در این دفتر چه اتفاقی میفته و چه کسانی رو بهتر داشته باشیم در دفتر مدیریت پروژه. و جالب بدونید که ما در خیلی از شرکت‌های پروژه محور دفتر مدیریت پروژه نداریم. خیلی زود میبینمتون. خدا نگهدار.